سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. امیدوارم هر کجای دنیا هستید حالتون خوب باشه و زندگی بر وفق مرادتون بچرخه. از اینکه افتخار دادید قدم روی چشم من گذاشتید و منو لایق دونستید تا در کانال جادوی داستان با سحر همراه هم باشید، تا همیشه قدردانتون هستم و از صمیم قلبم ازتون ممنونم. عزیزای دلم، نمیدونید چقدر خوشحالم و خدا رو شاکرم که بعد از مدت‌ها دوری و دلتنگی میتونم یه شب دیگه مهمون خونه‌های گرم و دلای مهربونتون باشم. امیدوارم از شنیدنش لذت ببرید و لحظات خوبی پیش رو داشته باشید. خیلی دوستتون دارم و همگیتون رو به دستای پرمهر خداوند میسپارم. داستان زندگی من مثل بقیه داستانا از جلوی آینه با یه بوسه آبدار از لبای قلبه‌ای شروع نمیشه. چون نه لبای قلبه‌ای در کاره، نه اتاق درندشت، نه میز توالت و آینه. داستان زندگی من از وسط خیابون، سر سیاه زمستون، با پای پیاده گز کردن تا خود مقصد شروع میشه. هنوز اثرات بیخوابی شب گذشته تو تنمه. سرم منگه و قدمم سنگین، جوری که انگار به هر لنگم یه وزنه 10 کیلویی وزن کردن. میگم لنگ چون این پاهای دراز و لاغر بیشتر بهشون میخوره اسمشون لنگ باشه تا پا. دیرم شده. یه تاکسی بغل پام ترمز میکنه. بدون اینکه دهنمو از لای شل کردنم بکشم بیرون، سر تکون میدم که نه. آخه حاضر نیستم یه پاپاسی از پولمو خرج کرایه تاکسی کنم. 2 سال آزگاره هر چی کار کردیم پس انداز کردیم واسه پول رهن خونه. ولی هنوز کم داریم. دلم میخواد زودتر از خونه خاندایی بریم. بعد از سالها زندگی کردن کنارشون کم کم دارم حس میکنم که سربار زندگیشون شدیم. البته سربار که نه، چون تموم این مدت خرج زندگی ما رو مامان با زحمتهای خودش و لحافت و شک سوزن زدنش داده. اما این آخریا نگاه ابراهیم و حرفای زندایی اعصابم میده. دیگه بچه که نیستم. 2 ماه دیگه 18 سالم تموم میشه. فرق نگاه پسردایی به دخترم رو با این نگاه که همچین رنگ و بوی عاشقی به خودش گرفته رو میفهمم. از ابراهیم بدم نمیاد، ولی دلم با اون خونه زندگی نیست. زندایی محبت آرزوشه بشم عروسش. اونقدر از بچگی بیخ گوش جفتمون خونده مامال همیم که ابراهیمم باورش شده. ولی دل من یه زندگی عیونی میخواد. یه زندگی که توش مجبور نباشم رخت کهنم و بسته پینه کنم و دوباره اونو بپوشم. یه خونه که دیواراش بوی نانته. واسه همین میخوام تا میتونم جون بکنم و از اون خونه برم تا ابراهیم یادش بده که یه ارغوانی هم توی این دنیا هست. اونقدر با خودم حرف زدم و آسمون ریسمون بافتم تا رسیدم جلوی در رستوران. سرمو بلند کردم و به تابلوی بزرگ سردرش نگاه کردم. رستوران حاج محمود و پسران. اوف، بازم دیر رسیده بودم. عمو ناظم کل پله ها رو خیس کرده و جارو میزنه. با دست بهش سلام دادم. عمو، قربون قدت، به خدا زمستونه خیس کردن این پله ها چه فایده ای داره جز زمین خوردن من؟ یاد هفته پیش افتادم که سر همین پله دومی چنانی لیز خوردم و نقش زمین شدم که تحت قاره حاجی نیم ساعت ریسه میرفت و حاج محمود چشخوره نثارم میکرد. حتی یادآوریشم باعث شد چند تا قطره عرق سرد بشینه رو تیره کمرم. نه از شدت شرم و خجالت که از شدت حرص. از اینکه اگه اون اتفاق و نگاه از بالا به پایین حاجی و پسرش نبود، حالا من تو خیالاتم رخت عروسیم با پسر حاجی رو هم تنم کرده بودم. درسته که من خدمتکار رستوران بودم و اون تحت قاری از خود راضی حاجی. ولی مگه چی کم داشتم از قصه ها؟ چی میشد اگه پسر پولدار داستان خاطرخواه دختر فقیر داستان میشد؟ عین تمام داستانا. آخ یادم نبود این داستان از دل تقدیر میاد. هی دختر، حواست کجاست؟ به پا نخوری زمین که دوباره پر حاجی گیر میکنه به پرمون. میدونی که حساسه. الانم زودتر برو بالا که یه کوه ظرف چشم انتظارته. اختر خیر ندیده انگار امروز نمیاد و دست تنهایی. شونه انداختم بالا و راه آشپزخونه رو پیش گرفتم. رستوران حاج محمود با من و عمو نظام 10 تا خدمه داشت، ولی فقط من و اختر تو آشپزخونه بودیم. البته سرآشپز اسماعیل آقا هم بود که فقط کارش پخت و پز بود و به شور و به حسابش مال ما بود. مهم نبود که اختر نمیاد. مهم نبود که یه کوه ظرف تو آشپزخونه تلمبار شده. حتی اینم مهم نبود که حاجی زبونش تلخه و نگاه پسرش از بالا به پایینه. فقط مهم این بود که مزدم زیاد بود. زیاد که میگم منظورم پولی نیست که از پارو بالا بره ها. نه، فقط قد بالا رفتن از یه جاروی دست کوتاه بود. کوتاه قد یه وجب. قد جور شدن پول پیش یه خونه تا 2-3 ماه دیگه.
یعنی درست تا وقتی که خدمت ابراهیم تموم بشه و صندایی دوباره فیلش یاد هندستون کنه. هی دختر، بیا این سینی صبونه رو ببر برای پسر حاجی. برگشتم سمتش. سیبیلای دست چخماقیشو چرب کرده و حسابی تابونده بود. در عجبم چطور حتی یه بارم یه تار این سیبیلا تو بشقاب مشتری نرفته. چشم گفته و نگفته سینی رو گرفتم و راه افتادم سمت سالن. ناخودآگاه بدون اینکه بخوام توی راه رو سر چرخوندم سمت دیوار کوب سنتی روی دیوار و نیم نگاهی تو آینه به خودم انداختم. ریختم چندان چنگی به دل نمیزد. چشمای بادومی سیاه که حالا از شدت بیخوابی حسابیم پف کرده و ریز شده بودن. ابروهای پاچه بزی در هم بر هم که حتی فکر برداشتنش رو هم نمی کردم. دماغ قلمی و لب گوشتی که درست هم رنگ پوستم بود و هیچ رنگی نداشت. روی هم رفته چیزی برای دل بردن از پسر حاجی نداشتم. جز موهای فرو-مشکی بلندم که اونم زیر مقنعه گم و گور شده بود. به میزش که رسیدم بدون اینکه لب بزنم نگاهم خیره صورتش شد. هرچی خدا تو آفریدن من کم کاری کرده بود واسه اون کم نذاشته بود. چشمای خمار مشکی با مژه‌های بلند مشکی که انگار دور تا دور چشماشو قاب گرفته بود و همین 2 قلم کافی بود برای دل بردن از کل دخترای شهر. حتی اگه مال اموال حاجی هم پشتش نبود. اما دروغ چرا؟ دل من پی چشم و ابروی پسر حاجی نبود. دل من پی همون مال اموالی بود که باعث میشد این پسر انقدر راحت و آروم اینجا پا روی پا بندازه و با پوزخند نگام کنه. پات بهتره؟ ممنونم. چیزی نبود. من عادت دارم. سعی کردم لحنم کمی مکش مرگ ما باشه. ولی انگار موفق نبودم که اونطوری لباش کش اومد تا بناگوشش. عادت به زمین خوردن؟ گفتم ما از روز ازل زمین خوردیم. عادت داریم به آخ نگفتن. نمیدونم این حرفا دقیقاً از کجام اومد. چون نه اهل آه و ناله بودم، نه حوصله ترحم خریدن داشتم. ولی انگار خریده بودم. چون یهو رنگ نگاهش عوض شد. یا شاید من اینجوری حس می‌کردم. می‌خوری؟ هولو دستپاچه به لقمه‌ای توی دستش نگاه کردم که سمتم گرفته بود. از ترس حاجی 2 قدم به عقب رفتم و سر تکون دادم. نه، ممنونم. آخه حاجی مبادی آداب بود و حسابی مقید بدیم. گاهی که یه تار مو از زیر مقنعم میزد بیرون، چنان ابرو در هم میکشید که انگار آسمون خدا زمین اومده. ترسیدم که نکنه منو پسرشو تو اون وضع ببینه و عذرمو بخواد. درسته که دلم میخواست از پسر حاجی دل ببرم، ولی نمیخواستم کارمو سر هیچ و پوچ از دست بدم. من به حقوقم نیاز داشتم. تا از اون خونه بزنم بیرون. تا شب بشه 1000 بار همون 4 تا کلمه رو تو سرم تکرار کردم. 1000 جور رویا بافتم. اگه میشد بشم عروس حاجی، آخ که چه میشد. حتی تصورشم کاممو شیرین میکرد. بچه بودم و کم عقل. خیال میکردم اگه بشم عروس حاجی تموم مشکلات زندگیم حل میشه. حقم داشتم. اون زندگی جز بی پولی هیچ دردی نداشت. درد یتیمی و بی پدری رو اونقدر زود چشیده بودم که دیگه طعمش از خاطرم رفته بود. یعنی اصلا دیگه هیچ نشونی از بابام تو زندگیمون نبود جز یه عکس تا خورده ی لای قرآن که سال به سال کسی نگاش نمیکرد. و منم هیچ وقت پا پیشش نشدم که چرا مامان هیچ وقت حاضر نشده تنها عکس دوتایشون رو قاب کنه بزنه به دیوار. درست برعکس زندایی که فقط دیوار توالت از دست قاب عکساشون در امان مونده بود. آخر شب وقت بستن رستوران که شد پی عمو ناظم گشتم. به دستور حاجی هر شب عمو ناظم من و اختر رو میرسوند خونه. ولی اون شب نه اثری از عمو ناظم بود نه اثری از اختر. شاید بشه اسمشو تقدیر گذاشت. این که من درست جلوی در رستوران حیرون و سرگردون دنبال ماشین بگردم و پسر حاجی جلوم سبز بشه. پشت فرمون بنز نشسته بود و همین باعث شده بود کمالات و جمالاتش بیشتر به چشم بیاد. جلو پام که رسید شیشه رو داد پایین و گفت میخوای برسونمت؟ سرشو کمی خم کرده بود سمت شیشه و نگاه میکرد. سوق زده شدم. ولی ترس از حاجی و از دست دادن کارم اجازه نمیداد لبخند روی لبم بشینه. واسه همین گفتم نه ممنون، تاکسی میگیرم. شاید ترس توی نگاهم خوند که لباش به خنده کش اومد. آخه این وقت شب که ماشین گیر نمیاد دختر خوب. بیا بالا، میرسونمت. بی معطلی در جلو رو باز کردم و کنارش نشستم. حتی واسه یه لحظه هم به ذهنم خطور نکرد که نباید کنارش بشینم. هرچند که خودش هم از این حرکت من جا نخورد و اصلا تعجب نکرد. در ماشینو که بستم لبخند ملیحی زد که باعث شد نگاهم میخ تحریش مرتبش بشه. چقدر خوب و مرتب ریشش رو اصلاح کرده بود. با صدای استارت ماشین به زور خودم رو جمع جور کردم و چشم ازش گرفتم. آخ که چقدر سر و وضعم کنارش حقیر بود. پالتوی چرم خوش دوخت اون چقدر بد به پالتوی پشمی نخنمای من دهن کجی میکرد. میشه یه سوال خصوصی بپرسم؟
رنگ صداش یه جور خاصی شیرین بود. عین باریدن قطره‌های بارون روی شیروانی ایوون. همونقدر نرم و دلنشین. با لبخند پهنی که نفهمیدم کی به لبم اومد نگاش کردم و گفتم چی؟ عین خودم یه لبخند گل و گشاد زد. چرا با این سن و سال همچین کار سختی رو انجام میدی؟ ناخودآگاه زدم زیر خنده و گفتم سوال خصوصی تیم بود. یه جوری گفتی خصوصی، گفتم الان آب و اجدادم و میاری جلو چشمم. لبخند محجوبی زد و چیزی نگفت. انگار که منتظر جواب سوالش بود. منم بیشتر از اون منتظرش نذاشتم. باید جوره بابایی رو بکشم که خیلی وقت زیر خاکه. یه تای ابروشو بالا انداخت. برادر نداری؟ نه، خودم و مامانم. سری تکون داد و برو بروش خیره شد. دلم میخواست بدونم تو سرش داره چی میگذره. پسر حاجی داره به چی فکر میکنه؟ ولی نه از نگاهش چیزی معلوم بود، نه اصلا حرفی میزد. کمی که بینمون سکوت افتاد، انگار که حرف خنده‌داری برای خودش زمزمه کرده باشه، بلند بلند شروع کرد به خندیدن. و کمی بعد گفت نمیخوای نشونی خونتو بدی؟ من که بلدش نیستم. این حرفو در حالی زد که تقریبا تو مسیر پایین شهر افتاده بودیم و من حس می‌کردم داریم به خونه نزدیک میشیم. و حتی با خودم نگفته بودم پس نشونی خونه ما رو از کجا بلده. واسه همین گفتم والا اینجوری که شما داری پیش میری من خیال کردم نشونی خونمون رو بلدی. دروغ چرا؟ کم مونده بود توی همون مسیر چند دقیقه‌ای خیالات خوش برم داره و رخت عروسی تنم کنم و سروسات جشن رو بپا کنم. کم چیزی نبود آخه. من بغل دست پسر حاجی روی صندلی جلوی بنزش نشسته بودم و خب حق داشتم اونجوری رویا ببافم. ولی همون نیشخند ریز روی لبش عین نیشتر نشست روی حباب خیالم. خب قطعا کسی که خدمتکار رستورانه اقدسی و زعفرونی زندگی نمی‌کنه. میکنه؟ صدای شکستن یه گلدون بلور تو سرم پخش شد. دلم بود یا غرورم؟ قطعا غرورم. غروری که خیلی به داشتنش مینازیدم و حالا پسر حاجی از راه نرسیده نشونه گرفته بودش. اخم ریزی کردم و ترجیح دادم چیزی نگم. آخه حق داشت. تقصیر خودم بود دیگه. چه انتظار بیجایی داشتم از این پسر حاجی. تو فکر و خیالاتم غرق بودم و سکوت کرده بودم که گفت بهت بر نخوره. منظور بدی نداشتم. سعی کردم از لحنش بفهمم چی تو سرش میگذره. ولی هیچ چیش معلوم نبود. لحنش کمی خودمونی بود ولی زبونش تلخ. نگاهش مهربون بود اما رفتارش عجیب. دلم میخواست عین پسر پولدار داستانا بیاد بگه من عاشق این دستای خود ساخته و زحمت کشید شدم. ولی اون لبخند کج روی لبش که بیشتر شبیه پوستخند بود، یه شست بزرگ به رویاهام نشون میداد و میگفت سکی ارغوان خانم. خواب دیدی خیر باشه. حالا یعنی بهت برخورده؟ این حرفو درست وقتی زد که رسیده بودیم سر میدون و 2 کوچه بیشتر فاصله نداشتیم با خونه خاندایی. از ترس اینکه کسی منو توی اون بنز کنار یه از ما بهترون ببینه، صاف روی صندلی نشستم و گفتم همینجا نگهدار، من پیاده میشم. انگار از رفتارم بدش اومد یا ترسید که اونجوری پا روی ترمز گذاشت و گفت بفرما. به جبران حرفی که زده بود بدون تشکر از ماشینش پیاده شدم و درست این تمام دخترای قهر کرده در رو به هم کوبیدم و تا خود خونه پوست لبم رو جویدم و به جون خودم غر زدم. آخه چی با خودت فکر کردی دختر یخین؟ اون پسر حاجیه و تو خدمتکار رستوران باباش. نکنه انتظار داشتی پشت سرت پیاده بدو واسه منت کشی؟ داشتم غر میزدم که یهو با صداش میخوب شدم سر جام. تو با زیر موقع برگشتی؟ نگفتم بعدم میاد دختر تا این وقت شب بیرون باشه؟ ای بر خرمگس معرکه لعنت. تو این شرایط فقط ابراهیم کم بود که رژه بره رو اعصاب مگسی من. تو مگه خدمت نبودی ابراهیم؟ بودم ولی الان نیستم. یه چیزی هست به اسم مرخصی ارغوان خانم. کلاف نفسمو بیرون دادم و از کنارش رد شدم. خب به سلامتی. حالا برو رد کارت که نای حرف زدن ندارم. باشه، اشکالی نداره. 2 ماه دیگه که خدمتم تموم شه نمیذارم دست به سیاه و سفید بزنی. جوابشو ندادم و راهمو کش کردم سمت اتاق خودمون، چون میدونستم بحث با ابراهیم آب توی هاون کوبیدنه. ابراهیم به لطف کارای زندایی مرغش یه پا داشت و تنها برگ برنده من مامان نسرین بود که مخالف 100% این وصلت بود. گرچه خاندایی هم از حرفاش مشخص بود چندان میلی به این وصلت نداره. ذکر هر روزه خاندایی این بود که میخوام ارغوانو بدم به کسی که لایقش باشه و صندایی هر بار رو ترش میکرد که یعنی پسر من نالایقه. اون شب محض اینکه رسیدم تمام ماجراهای روزو واسه مامان تعریف کردم و اون همونجور که چشماشو تنگ کرده بود و به ملحفه لحاف جهاز دختر سغرا خانم سوزن میزد و حرفام گوش میداد. به قسمت آخر شب و پسر حاجی که رسیدم
سوزن تکید به انگشتش و آخ نگفته انگشت گذاشت گوشه لبش و مضطرب نگام کرد و گفت سوار شدی ارغوان؟ با مامان ندار بودم. یعنی جز اون کسی رو نداشتم که بخوام باهاش حرف بزنم و درد و دل کنم. واسه همین گفتم نباید می شدم. نفسش رو پر هرس بیرون داد. سوزن توی دستش رو پرت کرد وسط لحاف و گفت معلومه که نباید می شدی. من که میدونم چی تو سرت میگذره دختر. خیال میکنی عاشق چشم و ابروت میشه و فردا پس فردا میاد خواستگاریت. ولی جوونی و خام و حالیت نمیشه که اینجور پسرا امثال تو رو واسه یه شب میخوان و بعدم این دستمال میندازن دور. با اینکه دختر حساسی نبودم اما بغضم گرفت. امثال من یعنی چی مامان؟ مگه من چمه؟ تو چیزیت نیست دخترم. ولی ما هم کف این جماعت نیستیم. خودت چشماتو باز کن. ببین کجا زندگی میکنی. نمیدونم چرا نمیخواستم قبول کنم حرفای مامان از سر دلسوزیه و با خودم میگفتم اینجور که حرف میزنه انگار داره به هم طعنه میزنه که من لیاقت بودن کنار اون آدمو ندارم. واسه همین گفتم ولی نداره ارغوان. 18 سالیه که او تنها به دندون نکشیدمت که سر این بچه بازی و خودم و خودتو بدبخت کنی. تو ته تهش بشی زن یکی مثل ابراهیم خودمون. از قدیم گفتن دلم واسه لحن صدای بغض‌آلودش سوخت. واسه همین پریدم وسط حرفش رو گفتم باشه مامان جان هرس نخور. کبوتر با کبوتر باز با باز. منم میگردم کبوتر جلد خودم رو پیدا میکنم ولی نه یکی این ابی خاندادشت. چشخوره‌ای به لحن شوخ و شنگم رفت و پا شد که از اتاق بیرون بره. پیش دستی کردم و قبل از اینکه پا روی سوزن وسط لحاف بذاره سری برش داشتم. اما همون شب و همون ماجرا شروعی شد برای پنهونکاریای من. دیگه تصمیم گرفتم اگه اتفاقی هم بین من و پسر حاجی افتاد چیزی واسه مامان نگم تا بی خود جوش نگیره. فردای اون روز صندلی به مناسبت اومدن گل پسرش آب گوشت بار گذاشت و کل خانواده رو دور هم جمع کرد. دلم میخواست کارمو بهونه کنم و از جمعشون فرار کنم ولی از شانس بدم روز تعطیلی و استراحتم افتاده بود همون روز و مجبور بودم تمام اعدا اطوارای صندلی رو تحمل کنم. از ریختن گل گوشتای آبگوشت برای یه دونه پسرش تا گذاشتن پر ریحون تازه کنج لبش. من حتی اگه سرم به سنگم میخورد و میشدم عروس خاندایی عمرن توانایی این همه ناز کشیدن از ابراهیمو نداشتم. اما درست برعکس من صندایی نازکش خوبی بود. نه فقط از ابراهیم که صندایی ناز کل اعضای خانواده رو میکشید. حتی منی که هیچ وقت روی خوش و آرزوی قلبیش نشون نداده بودم. نمیدونم زن بیچاره چی توی من دیده بود که خیال میکرد اگر بشم عروسش پسرش خوشبخت میشه. آخه اگه مامان یه راهباری که گیر می آورد و وارد ذهنم می شد و میفهمید چیا به خودم میگم قطعاً 2 نیشگون ریز از بازو می گرفت. درسته از نظرش پسر حاجی لقمه دهن من نبود ولی در عین حال خیال میکرد از تمام دخترای فامیل و محله سرترم. اون روز زندایی سر سفره دوباره بحث ازدواج من و ابراهیمو کشید وسط و این بار نه تنها مامان روی خوش نشون نداد که حتی ترشم کرد و غذا نخورده از سر سفره بلند شد. بوق کرده و دلخور به صندلی نگاه کردم و گفتم محبت جون قربونگی ساد برم. آخه الان وقتش بود. میدونی که مامانم اصلا خوش نداره منو شوهر بده. صندلی غیر خوشگلی به گردنش داد و گفت قربون محبت گفتنت. تو قصه نخور. مامانت با من. تو بله بده ببین من چجوری نسرین رو راضی میکنم. چشمم به زیبایی صندلی بود که با وجود اینکه بالای 40 سال سن داشت هنوزم دلربا و فریبنده بود که با صدای شکسته شدن چیزی از جا پریدم. بس میکنی زن یا نه؟ چند بار بگم ارغوان و ابراهیم بسته هم نیستن. خاندایی همیشه خدا تلخ بود و صداش گلفت ولی این بار تلخیش زیادی گزنده بود. جوری که زندایی عین تازه عروسا لعور چید و گفت چشونه؟ والا از چشم من که خدا اینا رو برا هم آفریده. مگه نه الهه؟ به الهه دختر خاندایی نگاه کردم که تو همین گیرودار با بیخیالی درگیر چپوندن تلیت آبگوش تو دهن پسر 4 سالش بود. چی بگم مامان؟ مهم دل ارغوانه که با این وصلت نیست. زوری که نمیشه دختر مردمو گرفت. تمام این مدت ابراهیم گره ابروهاشو در هم کشیده بود و هیچ حرفی نمیزد. شاید این بهترین و در عین حال بدترین اخلاقش بود که روی حرف خاندایی حرف نمیزد. بعد از تشر خاندایی دیگه نه کسی حرفی زد نه چیزی خورد. بوق کرده شروع کردم به جمع کردن خورده های کاسه آبگوشت دایی. ای کاش صندلی بی خیال این وسط میشد. کاش قبل از اینکه خانواده گرممون از هم بپاشه شسته میشد این خیال خام از خاطرش. ولی حیف و صد حیف که صندلی خیال میکرد چون من زیر پر و بال خودش بزرگ شدم میتونم زن خوبی برای پسرش باشم.
مرخصی ابراهیم 2 هفته‌ای بود و من باید قد 2 هفته تنم میلرزید از جر و بحثای خاندایی و زنش، از اون سر حیاط و این سر حیاط، از لب گزیدنای مادرم و تون تون سوزن زدنش به لحاف مشتری. یادمه یه شب مامان همونجور که با چشم تر لحاف میدوخت گفت ارغوان ببین میتونی از حاجی یه پول قرض بگیری تا زودتر از اینجا بریم. بهش بگو ماهیانه پسش میدی. مامان مستحصل بود و اینو از نگاه غم گرفتش میشد بفهمی. واسه همین گفتم باشه مامان جونم، تو قصه نخور، میرم باهاش حرف میزنم. فردای اون روز تمام مدتی که توی راه بودم با خودم کلنجار میرفتم که چجوری با حاجی حرف بزنم و درخواستمو بگم. آخه حاجی آدم سختی بود. به این راحتی‌ها پول مفت کسی نمیداد. گرچه من قرض میخواستم، اما بازم به این راحتی‌ها گمون نمی‌کردم به هم بده. باز نازم این راه را آبیاری کرده. مواظب باش ارغوان خانم. اونقدر ذهنم درگیر بود که نفهمیدم پسر حاجی جلوی در رستوران به ماشینش تکیه کرده و داره با خنده نگاه میکنه. عین خنگا چند ثانیه مات و مبهوت نگاش کردم. مونده بودم از زنگ صدای سرخوشش اونم کله سحر جا بخورم یا از اینکه اسممو بلده. ولی ترجیح دادم جای اینا از اینکه اسممو به سخره گرفته دلخور بشم و اخ کنم. ارغوان یعنی گل سرخ رنگ. سواد نداری؟ اینقدر این مدت حرص کارای ابراهیم و صندایی رو خورده بودم که اعصابم ضعیف شده بود و پاک فراموش کرده بودم دارم با کی و چجوری حرف میزنم. از لحن تندم کمی جا خورد ولی خودش رو نباخت و تکه از ماشینش گرفت. ارغوان کجایی تو شبیه گل سرخه؟ یاد خودم افتادم که همیشه به مادرم گله میکردم که این اسم چه ربطی به من داره. منی که نه روی سرخ دارم نه موی سرخ. هر بارم با مادرم با خنده میگفت در عوض زبون سرخ داری. اما یه بار میونه منمن کردناش گفت بابات همیشه منو ارغوان صدا میزد به خاطر سرخی گونه و لبام. اون نگاه نمدار و صدای بغض میگفت عاشق بابام بوده و من هیچ وقت دلم نیومد ازش بپرسم اگه این همه هواخواهش بودی چرا عکسشو قاب نکردی به دیوار؟ یا چرا هر پنجشنبه نمیریم سر خاکش؟ تهش هنر کنیم همون سالی یه بار اونم به اشوار زندایی میریم. هیچ کدوم از این افکاری که تو ذهنم میچرخید و واسه پسر حاجی بازگو نکردم چون دلیلی نداشون بدونه تو زندگی من چیا گذشته و میگذره. اصلا انگار اون روز از زندگی چپ پا شده بودم که بی توجه به نگاه شوخ و شنگش از پله‌ها دویدم بالا و چپیدم تو آشپزخونه تا از سرگرم بودم و اونقدر فکرم پی کار بود که یادم رفت یکی اسممو به اشتباه گفته و یکی دیگه به زور میخواد شوهرم بشه و من باید از حاجی پول قرض کنم. وقت ناهارمون که شد اختردیس استانبولی پلو رو گرفت سمتم و خودش نشست پشت میز. دمقی ارغوان چیزی شده؟ نه پول میخوام. یعنی لنگ 2 میلیونم واسه رهن خونه. 1 تومن با مادرم جمع کردیم ولی بازم کمه. به نظرت اگه به حاجی رو بزنم قبول میکنه؟ شونه انداخت بالا و لقمه رو تو دهن شرخون. والا شنفتم جدیدن واسه تحتقاری خونه گرفته. میبینی که شازدش از این مفخوراست. راست راه میره کارم نمیکنه. شاید دست و بالش خالی باشه. انگاری میخوان زنش بدن. صدای افتادن دیست پلو و بلافاصله بعدش قد کشیدن سایه بلندی وسط میز باعث شد چشم از اختر بگیرم و زل بزنم به صورت اخموی پسر حاجی که درست پشت سر من و روبروی اختر ایستاده بود. کاش جای این خاله سنک بازی‌ها کف این خراب شده رو طی بکشید که آدم عقش نگیره وقتی میاد. صورت سفیدش از هرس سرخ شده بود و این یعنی این که تموم حرفامون رو شنیده بود. چشم آقا الان طی میکشم. اختر بیچاره جوری ترسیده بود که با شد و با دست لرزون سعی کرد یه دست بلند و از پشت کابینتا بکشه بیرون. لازم نکرده الان که من اینجام طی بکشی. فعلا برو توالتا رو تمیز کن که بوشون حال آدمو به هم میزنه. دلم به حال اختر و شکم گرسنش گرفت وقتی اونجوری دست باچه از آشپزخونه زد بیرون. درسته که ما پول میگرفتیم که همین کارا رو بکنیم، ولی اینکه پسر حاجی با اون سن و سالش اینجوری به اختری که کم کم 2 برابر سنش سن داشت دستور بده حس بدی بود. با اخم بهش نگاه کردم. میزو دور زد و درست روبروی من به جای اختر نشست. غذای بهتری نیست واسه خوردن. با اخمم شدت دادم. شما اگه گرسنه‌ای باید بشینی بیرون و دستور بدی تا براتون بیاریم. اینجا جای کارگراست. جای شما نیست. واسه تو میگم. چی این لوبیا پلوی خشک و زنده؟ گفتم قانون اینجا همینه. کارگرها غذایی رو میخورن که مونده باشه. یه تای ابروشو بالا انداخت. خب بخور. منتظر میمونم غذا تموم بشه بعد حرف بزنیم. عین خودش تای ابرومو بالا دادم و گفتم حرف؟ چه حرفی داریم ما با هم؟
شنیدم به اون کارگره میگفتی پول قرض میخوای. دوباره یاد اختر افتادم که فرستادش به یه توالت شستن و خلقم تنگ شد. اسمش اختر خانومه. حالا اسمش هر کوفتی که هست. من حاضرم بهت پول بدم. چشممو تنگ کردم و گفتم اون وقت به چه مناسبت؟ خب دوستیمون دیگه. تو هم در مقابلش واسه من یه کاری میکنی. نگاهش پر از شر و شیطنت بود. میشد از همون نگاه فهمید چی تو سرش میگذره. عصبی از پشت میز بلند شدم و گفتم لازم نکرده. میرم سراغ حاجی. شاید درخواستمو قبول نکنه. ولی در عوضش چیزای چرت ازم نمیخواد. پا به پام بلند شد و گفت چقدر تلخی تو دختر. چیز بدی ازت نمیخوام. فقط میخوام با هم بیای به یه مهمونی. عصبانی گفتم دختر قحطی اومده. والا به وجناتت که میخوره دختر زیاد دور برات باشه پسر حاجی. خندید. یه خنده‌ای که انگار ته دلش قنج رفته باشه از حرفم و حسابی به وجناتش نازید. درسته. ولی من یکی رو میخوام این تو. یکی که پولش رو بگیره و بره پی زندگیش. باقی دخترها وقتی نزدیکم شدن جا خوش میکنن. پوزخندی زدم. از کجا معلوم من جا خوش نکنم؟ چند لحظه ای نگام کرد و بعد چشم ازم گرفت. تو جا خوش کنی عیب نداره. سعی داشت با زبون نرم خامم کنه یا من اینجوری فکر میکردم. همون لحظه اختر با روپوش خیس و صورت عرق کرده برگشت. همه جا رو برق انداختم آقا. پسر حاجی بدون اینکه نیم نگاهی به اختر بندازه و یا حتی جوابشو بده سرخم کرد کنار گوشم. به پیشنهادم فکر کن. مهمونی پس فردا شبه. اینو گفته از آشپزخونه رفت. یا از پررویی و بی‌پرواییش ترسیدم و تنم مورمور شد. اونقدر به هم نزدیک شده بود که حتی گرمای نفساشو کنار گوشم حس می‌کردم. وای خدا، دیدی بیچاره شدم. حتما میره به حاجی میگه این اصلا اینجا چی می‌خواست ارغوان. وای خدا، حتما اونمو میبره و بدبختم میکنه. دست گذاشتم پشت کمرش تا دلداریش بدم و گفتم نگران نباش اختر، چیزی نمیگه، من مطمئنم. اون روز تا آخر شب فکرم پی پیشنهادش بود و هر بار میخواستم برم سراغ حاجی انگار یه چیزی مانعم میشد و نمیذاشت. آخر وقت که شد بالاخره تصمیم گرفتم برم با حاجی حرف بزنم، ولی نبود. عمو ناظم میگفت حاجی خیلی زودتر از ما رفته خونه، انگار کمی گرفتاری داشته و انگار همه چیز دست به دست هم داده بود که من با حاجی حرف نزنم و پیشنهاد پسرش هر لحظه بیشتر از قبل توی مغزم تکرار بشه. خونه که برگشتم مامان از نگاهم خوند یه چیزی ذهنمو مشغول کرده، ولی هر چقدر با پیچم شد لب از دعوا نکردم، چون به خودم قول داده بودم دیگه هیچ وقت در مورد پسر حاجی و اتفاقاتی که احیانا بینمون میفته با مامان حرف نزنم تا کمتر فکر و خیال بکنه. از خودم مطمئن بودم و میدونستم اشتباهی نمی‌کنم که مادرم بدبخت و بی‌آبرو بشه. اون شب اما یه لحظه هم خواب چشمم نیومد. کاش ازش پرسیده بودم چطور مهمونی میخواد بره که به من نیاز داره. شاید عین این رمانا میخواست منو به عنوان نامزدش ببره به مهمونی تا دل عشق از دست رفتشو بسوزونه. یا شاید هم از اون مهمونیایی بود که میخواست ازم سوء استفاده بکنه. واسه همین به خودم تشری زدم و گفتم آخه مگه خوری دختر؟ چی داری تو که پسر حاجی با اون ریختش بخواد ازت سوء استفاده کنه؟ اون اشاره کنه دخترای خوشگل بالا شهری با سر و تیپ عیونی واسش صف میکشن. منو با این ریخت و قیافه میخواد چیکار؟ و اونقدر فکر کردم که هوا روشن شد. زودتر از همیشه حاضر شدم و از خونه زدم بیرون. تصمیم گرفتم ازش بپرسم منظورش از مهمونی چیه. اگه جواب نداد یه چیز چرتی گفت برم سراغ حاجی و از خودش پول بخوام. اون روز نفهمیدم که رسیدم جلوی در رستوران. ارغوان. تون صدا آشنا بود. صدای مرام بود. کارگر قالیشویی روبرویی. یه پسر خوش‌چهره و خوش‌قد و بالا که 2 سالی بود میشناختمش. چشمای قهوه‌ای روشنش با آدم حرف میزد. سر و وضعش ساده و موهای سیاهش همیشه مرتب بود. ولی از همون دورم از سر و وضع لباسش میشد فهمید کارگره. از روز اولی که پا گذاشت توی رستوران فهمیدم گلوش گیر کرده و اونقدر رفت و اومد که حالا بعد از 2 سال هر بار صدا میزنه ارغوان ته دلم میلرزه. ولی من از این لرزیدن ته دلی که با صدای اونه بدم میاد. این همه سگ دو نزدم که تهش بشم زن یکی قد مرام. ارغوان تو رو خدا وایسا. ناچار روی پله ها وایسادم و سعی کردم جوری عقل کنم که کلاهشو قاضی کنه. آقا مرام، والا به خدا بد نیست تنگ اسمم یه خانومی چیزی بذاری. مگه ما با هم صنمی داریم اصلا؟ اینو گفتم و بی هوا یاد دیروز افتادم که پسر حاجی همینجا با اسمم شوخی میکرد و من نصف اینقدرم باهاش تون نرفتم. نمیدونم چرا اینقدر چشمم پی پول بود، وگرنه که مرام یه سر و گردن از امثال اون بالاتر بود. ولی ایراد بزرگش این بود
که این خودم کارگر بود. معذرت میخوام ارغوان خانم. میشه یکم حرف بزنیم؟ نه نمیشه. میدونم چی میخوای بگی. میخوای بگی از من خوشت اومده. باید بگم اشتباه کردی. اگرم تا الان باهات خوب رفتار کردم چون مشتری رستوران بودی و دلم برات سوخته بود. نخواستم دلتو بشکنم. ولی الان باید بگم تو قد آرزوهای من نیستی مرام. من آرزوهام زیاده. دلم نمیخواد تو این مدل زندگی بمونم. میفهمی؟ اینقدر تند رفتم که نفهمیدم چشمای خوش رنگش نمناک شد و غرور مردونش ترک برداشت. من دارم درس میخونم ارغوان. همیشه که کارگر نمیمونم. دانشجوام. فعلا نمیتونم کار بهتری گیر بیارم. درسم که تموم بشه میسازیم و با هم از این زندگی میزنیم بیرون. پوزخندی زدم و ازش فاصله گرفتم. من از وقتی چشم باز کردم دارم با نداری میسازم. بستم دیگه. اینجوری نگو ارغوان. به خدا من خیلی خاطر تو میخوام. حاضرم واسط هر کاری بکنم. هر کاری. حرفشو نشنیده گرفتم و پله ها رو 2 تا یکی رفتم بالا و تا خود آشپزخونه دویدم. از مرام فرار میکردم یا تپش قلبی که با دیدنش گرفته بودم یا این عذاب وجدانی که با دیدن نم اشک توی چشماش نشست کنج دلم. از کدوم؟ نمیدونم. خوب میدونستم که اگه وامی دادم به تحفت العینی دل میباختم بهش و این اصلا اون چیزی نبود که آرزوشو داشتم. مرام ساده بود. درست این خودم. کارگر و ندار. باید تا ته عمرم میسوختم و میساختم. اونقدری فکرم درگیر اون نگاه مظلومش بود اما که پاک فراموشم شده بود قرار از به سر حاجی سوالی بپرسم و یا با حاجی حرف بزنم. واسه همین نرسیده کل سحری به دستور اسماعیل آقا وایسادم یه سبد پر پیاز و ساتوری خورد کردن. کارم تموم نشده بود که با صدای اختر که بیخ گوشم پچ میزد به خودم اومدم. بابک خانو ندیدی امروز؟ بابک خان دیگه کدوم خریه؟ خندید و گفت خر تویی دختر. بابک خان همون تحت قاری حاجیه دیگه. با سوزش سر انگشتم دست از کار کشیدم برداشتم. چی میگه اختر؟ گوره بابای خودشو بابای یهو یادم افتاد دارم به حاجی بی‌نوا فحش میدم که عمری نون و نمکشو خورده بودم و زبون به دهن گرفتم که اختر گفت چته تو دختر؟ چند وقت خیلی تلخی. مشکلت پوله؟ خب با حاجی حرف بزن. همونجور که انگشتم و صف چسبیده بودم تا اونش بند بیا سر تکون دادم. خوب شد یادم انداختی. باید برم سر وقتش. چسب زخمو که چندانم کاری نبود ازش گرفتم و گذاشتم روی بریدگی و راه افتادم سمت اتاق حاجی. هنوز اول صبح بود و امید داشتم خلقش جا باشه. ولی دریغ. با اهومی که در جواب در زدنم داد فهمیدم جوابم چیه. اما بازم ترجیح دادم برم و شانسمو امتحان کنم. واسه همین گفتم میشه بیام تو حاجی؟ سر تکون داد و من با دلهره وارد اتاقش شدم. شاید 70 خورده سال سن داشت ولی سالم و قبراق بود. هر 3 تا پسرا شبیه خودش بودن. قد کوتاه و سفید و بور و کمی چاق. اما امانت 4می که انگار تافته جدا بافته از همه بود. قد بلند بدون 1 گرم چربی اضافه. چشم و ابرو مشکی و درست برعکس برادراش اصلا اهل کار نبود. جا داشت سر در رستوران بنویسن رستوران حاج محمود و پسران به غیر از بابک. چون توی این 1 ماهی که فارغ التحصیل شده بود هیچ وقت ندیده بودم حتی دست به 1 گونی برنج بزنه که 1 قلم دستش بگیره و 4 کلم روی فاکتورا بنویسه. چی شد ارغوان؟ چرا وایسادی به روبرمنو نگاه میکنی؟ هول دست باچه سر تکون دادم. راستش حاجی نمیدونم چه جوری بگم. یعنی راستش قد 2 میلیون وام میخوام. اخماش سرهم شد. مگه اینجا بانکه؟ چنان رک بود که بیشتر هول شدم. به خدا قرض میخوام. واسه پول پیش خونه. ماهیانه پس میدم. پشت سر تو ببین. پای این گونی برنج و روغنا چک رفته. بازارم که خودت میبینی. خبری نیست. بعد موقعی وام میخوای دختر جون. اگه بهار بود بازار بهتر بود و دست تو رد نمیکردم. ولی الان اوضاع چنگی به دل نمیزنه. دلخور شدم و تانو که زبونم اومد بگم اگه اوضاع چنگی به دل نمیزنه پس چجوری واسه گل پسر مفت خورت خونه خریدی؟ ولی زبونم رو گاز گرفتم و هیچی نگفتم. تا عید صبر کن ببینم دستم باز میشه. یکی نبود بگه آخه مردمومه. من اگه میتونستم صبر کنم از تو کمک میخواستم. بغض کرده و به اجبار چشمی زیر لب گفتم و برگشتم تا از اتاق برم که دوباره صداش بلند شد. در ضمن کمتر با این پسره کارگر قالیشویی رو میگم. گرم بگیر. خوبیت نداره تو محل کار. ازش دلخور بودم و با این حرف دلخوریم بیشتر شد. ولی مجبور بودم سکوت کنم چون به حقوق این کار نیاز داشتم. چشمی زیر لب گفتم و از اتاق در اومدم. باید چی کار میکردم؟ میرفتم سراغ پسرش. اصلا اگه حاجی میفهمید چی؟ واسم بد میشد و حتما کارمو از دست میدادم.
مونده بودم چه خاکی تو سرم کنم که سر و کلش پیدا شد. چی شد؟ حاجی سبکت کرد؟ گفتم که بهش رو نزن. من خودم هستم. نگاش کردم. چجوری وقت میکرد کله سحر این همه به خودش برسه. چنان بوی عطری میداد که بوی عطر قرمه سبزی اسمال آقا رو شسته بود. نفس عمیقی کشیدم و گفتم اصلا این مهمونی که میگی چجوریه؟ اگه خلاف شرع باشه من نیستم. خندید و گفت نترس، خانوادگیه. میخوام به مادر و خواهرام به عنوان دختری که عاشقشم معرفیت کنم. جفت ابروهام پرید هوا و گفتم چی؟ که چی بشه؟ که دست از سرم بردارن و انقدر پیگیر ازدواجم نباشن. نمیدونم چرا یا آن خوشم اومد. یعنی میدونستم ولی نمیشد باور کنم. چرا باید یکی عین منو به خانواده‌اش نشون میداد؟ واسه همین گفتم با این ریخت و قیافه نگران اونش نباش. دواشی دست لباس و کمی آرایشه که خودم درستش میکنم. با اینکه حرفاش به ظاهر منطقی میومد ولی یه جای کارش میلنگید و من نمیدونستم کجاش. ارغوان اصلا نمیخواد 2 تومانی که بهت میدم و پس بدی. باشه تو فقط بیا. از کنارش رد شدم و گفتم تا شب خبرشو بهش میدم. باید چیکار میکردم؟ منتظر عید میموندم یا تن میدادم به خواسته پسر حاجی؟ باید ابراهیم و زندایی رو تحمل میکردم و چشم میپوشوندم روی هرس خوردنای مامان، یا میرفتم به اون مهمونی که بابک میگفت؟ تا شب 1000 تا دسته گل به آب دادم. 2 تا کاسه شکستم و 3 بار دستمو بریدم. جوری که اسماعیل آقا هم فهمید اوضاعم خرابه و بیشتر کارا رو سپرده بود به اختر بیچاره. شب موقع رفتن دلو زدم به دریا و قبل از اینکه سوار ماشینم منازم بشم بهش گفتم که پیشنهادشو قبول کردم. با شنیدن حرفم چشماش برق زد و گفت خیلی خوب. پس فردا ساعت 8 میام دور همون میدونی که اون شب پیادت کردم تا بریم خرید و شب ساعت 7 باید بیای خونه من مهمونی. نمیدونم چرا حتی با خودم به این فکر نکردم که چطور مهمونی بابک درست افتاده تو روز استراحت و بیکاری من. فقط سر تکون دادم و سوار ماشین شدم و تلاش کردم تا دروغامو راست و ریز کنم برای مامان. تصمیم گرفتم بهش بگم حاجی حاضر شده بهم وام بده و من فردا باید برم رستوران و بیشتر کار کنم. همه چیز از نظرم درست و دقیق می اومد. وقتی به مامان گفتم حاجی قبول کرده بهم پول بده، از ذوق صورتمو بوسید. یعنی به زودی از اینجا میریم؟ وای ارغوان، اگه بدونی چقدر خوشحالم. بالاخره راحت میشیم از زیر دین بودن. و همون ذوق مامان کافی بود تا تمام عذاب وجدان و نگرانیم دود بشه بره هوا. صبح کله سحر از خواب پا شدم و صبحونه نخورده از خونه زدم بیرون. از وقت بعدم اما درست سر کوچه با ابراهیم روبرو شدم. اوقور بخیر، کجا میری؟ مگه امروز بیکار نیستی؟ رفتم نون تازه گرفتم با سرشیر واسه صبحونه. مامان تاکید کرده بود که هیچ کدوم از اعضای خونه علل خصوص دایی نفهمیدم پولگیر آوردیم و داریم از اون خونه میریم. واسه همین گفتم اضافه کاری دارم. امشب رستوران یه مراسم بزرگ داره، مجبورم برم. جوری که انگار باور نکرده چشماشو ریز کرد. چه مراسمی؟ کلافه از کنارش گذشتم و پاتون کردم سمت خیابون. تو چی کار داری ابراهیم؟ برو رد کار دیرم شده. اینو گفتم و واسه اینکه شک نکنه واسه اولین تاکسی دست تکون دادم و سوار شدم. هنوز داشت نگاه میکرد که رسیدیم سر میدون و مجبورم یه خیابون اضافه تر رفتم و 10 تومن بی خودی حروم کردم و با پای پیاده برگشتم سر میدون تا نتونه متوجه بشه کجا میخواستم برم. اما دلهره‌ای که دیدن و کلکل با ابراهیم کله سحر انداخته بود به جونم هنوزم ادامه داشت. از روی عادت نگاهی به ساعت مچی روی دستم انداختم. 8:30 بود و این یعنی پسر حاجی هیچ اعتقادی به وقت شناسی نداشت. کلافه بودم و گرسنه و همینطور عصبی از سرما. خواستم راه کج کنم سمت یه سوپر تا کیکی چیزی بگیرم که ماشینش کنار پام ترمز زد. با دیدنش به خودم گفتم بایدم دیر میرسیدی. اون همه آرابی را کردن قطعا خیلی وقت میبره. انگار اون دختر بود و من پسر. من که همینجور یا به صورتم زده بودم و پالتو و مقنعه پوشیده بودم و از خونه زده بودم بیرون. ولی اون تا تونسته بود به خودش رسیده بود. موهاش که اونقدر بهشون ژل زده بود برق میزد. بوی عطرش رو هنوز توی ماشین نشسته حس میکردم. لباساش هر روز یه رنگ بود. خیره بهش بودم که گفت اگه چه شرونی تموم شد بیا بالا. حسابی هم پر رو و رک بود. در ماشین رو باز کردم و نشستم و گفتم اگه کمتر آرایش میکردی منم کمتر اینجا تبدیل به آلاسکا میشدم. اینو با حرص زیادی گفتم که دلیلش رو بعید میدونستم. نیم ساعت منتظر موندن تو سرمایه زمستون باشه. خندید و گفت غیرتی شدی؟ از حرفش و فکر و همخونیش با خیالات خودم خندم گرفت
و گفتم راستی انگار جای من و تو عوض شده. گیج نگام کرد و من ادامه دادم من باید پسر می شدم تو دختر. اخماش رو تو هم کرد و گفت ولی من اگه دختر می شدم عمرم واسه خاطر پول با کسی رفیق می شدم. کمی طول کشید تا بفهمم منظورش چیه. خنده که رو لبم ماسید فهمید حرفش زیادی تند و تلخ بوده که گفت حالا دوباره قهر نکن. شوخی کردم. نه حق داری. ولی توی ناز پرورده چه میفهمی درد من چیه؟ انگار که حرفمو نشنیده باشه یا آهنگ مزخرف شاد گذاشت و راه افتاد سمت بالا شهر. از شیشه پنجره به شهر نگاه کردم. به خیابونایی که حس می‌کردم از پشت پنجره بنز قشنگتر و تمیزترن. حتی آدمای شهرم از این زاویه شادتر و قشنگتر بودن. ماشین که وایسا چشم از خیابونا گرفتم. بریم که خیلی کار داریم. از ماشین پیاده شدم و تک تک مغازه‌ها رو از نظر گذروندم. چقدر همه چیز با محله‌های ما فرق داشت. ویترین مغازه‌ها پررنگ و لعاب‌تر و همه چیز بوی نوعی میداد. بویی که هیچ وقت اینجوری حس نکرده بودم. کنارم که وایساد یه نگاه به سر تا پام. حالا لازم نبود امروزم فرم کار بپوشی. فهمیدم از اینکه قراره با این تیپ کنارش راه برم خجالت میکشه. ولی به روی خودم نیوردم. من همین الانم سر کارم. میدونی که واسه پوله که اینجا، نه چیز دیگه‌ای. از اینکه تونسته بودم با یه تیر دو نشون بزنم و جواب اون حرفش رو بدم ته دلم خنک شده بود. پشت ویترین یه مغازه وایسادم و زل زدم به یه پالتوی چرم خوشرنگ. چقدر قشنگ و خانومانه بود. قهوه‌ای روشن با یه خز قهوه‌ای سوخته برای یقش. بیا بریم پایین‌تر. بوتیک رفیقم اونجاست. پرویی بود اگه میگفتم اینو میخوام. چون طبق حرف خودم الان من کارگر بودم و اون کارفرما و باید چیزی رو میخریدم که اون میخواست. 10-15 تا مغازه رو سرسری رد کردیم تا رسیدیم به یه مغازه بزرگ که ازش صدای در هم خنده یه دختر و آهنگ خارجی میومد. بیا تو. خودش جلوتر از من رفت و من به محض اینکه پا گذاشتم داخل مغازه سینم از شدت دود و بوی سیگار سوخت و شروع کردم به سرفه کردن. پسر حاجی بی خیال حال من گرم خوشو بش با رفیقش و اون دختر خوشخنده بود. حتما یکی بهش گفته بود دندوناش قشنگه که اونجوری گل و گشاد میخندید. اما عجب آرایش بی‌نقصی. حتی از آرایش الهه تو روز عروسیش هم قشنگتر. مهناز یه چیزی اینه همین که تنته جور کن واسه ارغوان. دخترک خوش سیمای خوشخنده نگاهی به سر تا پای من که به زور توی اون دود سیگار وایساده بودم انداخت. بابک زدی تو کار بهزیستی؟ بابک خندید. کارگر حاجیه. آوردم نونوارش کنم باهاش کار دارم. با خودم گفتم ارغوان. یعنی فرار کردن از خونه خاندایی و خلاص شدن از شهر ابراهیم ارزش این همه تأخیر و بی احترامی رو داره؟ ارزش خورد شدن غروری که خودم و مامان اون همه سال واسش جون کنده بودیم؟ به چه حقی چوب حراج داده بودم دست این دوتا تا بیفتم به جون غرورم؟ چرا این کارو کرده بودم؟ با مرور این افکار اخم کردم. ولی واسه کسی اهمیتی نداشت. ای کاش همون لحظه از مغازه میزدم بیرون و برمیگشتم خونه و حتی دیگه پامو تو رستوران حاجیم نمیذاشتم. اما حیف که این کارو نکردم. بابک سلیقت عوض شده ها. از این کیسا نمیزدی. با ناز چرخید و از قفسه پشتش چند تا تیکه لباس کشید بیرون. گمونم اینا سایزش بشه. یک کاپشن سرخ و شلوار و شال سفید. بیا ارغوان بیا اینا رو بپوش. به مامان فکر کردم و ذوقش. به این که منتظر بود پولو از حاجی بگیرم تا با هم بریم خونه بگیریم. واسه همین گفتم گوره بابای غرورت. کاری که باید رو انجام بده. من حاضر بودم کل وجودم و فدای یه لبخند مادرم کنم. واسه همین لباسا رو گرفتم و رفتم پشت پرده و تنم کردم. قشنگ بود ولی زیادی جلف و زننده. شلوار سفید که تمام لنگرونم انداخته بود بیرون و کاپشن اونقدر کوتاه بود که اگه کمی خم می‌شدم پشتم کامل هویدا می‌شد. واسه همین گفتم زیادی جلف نیست. پوزخندی زد. سلیقه من همینه. خواستم بگم مرد شور خودتو سلیقتو ببره. ولی به زور جلوی دهنمو گرفتم و حرفی نزدم. خلقم اما حسابی تنگ اومده بود. منتظر بودم تعقیب توقی بخوره بزنم زیر کاسه کوزه همه چی. پسر حاجی اما بدون وسواس به خرج دادن همون لباسا رو خرید و حتی از منم نظر نخواست. تلاش میکردم تو نظرم صورت خندون و ذوق زده مامانو مجسم کنم تا کمترین رفتارش عذابم بده. تا پشیمون نشم از کاری که داشتم انجام میدادم که ای کاش پشیمون شده بودم. از بوتیک اومدیم بیرون دور و برش رو با دقت نگاه کرد و گفت باید بریم لوازم آرایش واسط بگیرم. در حالی که شکمم داشت قار و قور میکرد ولی به روی خودم نیوردم و پشت سرش راه افتادم. وارد یه مغازه شد و با تبحر و وسواس
یه رژ لب قرمز و مداد چشم مشکی و ریمل و پنکیک گرفت. باورم نمیشد چطور انقدر خوب لوازم آرایش‌ها رو میشناسه. چیزایی که به شخصه منی که دختر بودم درست ازشون سر در نمی آوردم. یادم موقع حساب مبلغ فاکتور رو که دیدم قلبم تیر کشید. تقریباً حقوق 1 ماه من بود. پول 4 تا لحاف مروارید دوزی شده به دست مامان و حاصل زحمت چندین روزش. با خودم گفتم خدایا پولو به کیا میدی؟ که یهو گفت خیلی خوب تموم شد. ساعت 7 شب یا به این نشونی. اینا رو هم بپوش و حتما آرایش کن. پاکت خریدارو گرفته بود سمتم. دم ظهر بود و از خستگی و گرسنگی نان نداشتم. دلم میخواست بهش بگم چرا خودش نمیاد دنبالم. ولی همون تتمه غروری که واسم مونده بود اجازه نمیداد. واسه همین بدون تشکر پاکت‌ها رو ازش گرفتم و منومن کردم. کی پولی که میخوامو میدی؟ خندید و گفت همین امشب. صدای خنده پرذوق مامان تو گوشم پیچید. یه خونه میگیریم که اتاقش نورگیر باشه. بمیرم واسه اون چشمای خوشگلش که تو نور کم اتاقمون انقدر به لحاف سوزن زده بود که دیگه سو نداشت. از پسر حاجی که جدا شدم حیرون و سرگردون موندم وسط خیابون. باید کجا میرفتم؟ قطعا خونه که نمیشد برم. پس بهتر بود برم رستوران. فاصله چندانی با رستوران نداشتم. واسه همین کیسه های خرید و زدم زیر بغلم و راه افتادم. و دیگه هیچ ترس و دلهره‌ای برای شب نداشتم. نمیدونم رو چه حسابی به اون پسر اون همه اعتماد کردم. نهار رو با اختر خوردم و کمی تو کارای عقب مونده کمکش کردم. بعد از نهار از اختر خداحافظی کردم و یواشکی رفتم تو توالتای رستوران. دلم نمیخواست کسی با اون سر و وضع ببینتم. لباسا هیچ به دلم نبود. با اینکه قشنگ بودن. ولی وقتی تو آینه به خودم نگاه میکردم احساس غربت کل وجودم رو میگرفت. نوبت به آرایش کردن که رسید خندم گرفت. هیچ مهارتی تو این زمینه نداشتم. با اینکه مامان حساسیت زیادی روی این مسئله نداشت ولی من ترجیح میدادم پولمو جای مهمتری خرج کنم. واسه همین تا اون روز هیچ وسیله آرایشی نخریده بودم. هر وقتم که عروسی یا جشنی داشتیم الهه با کیف وسایلش وارد اتاقمون میشد و من و مامانو یه جا و یه رنگ آرایش میکرد جوری که میشدیم عین سیبی که از وسط دو قاط شده. البته از دید من مامان خیلی خوشگل‌تر بود. هرچند با اینکه 42 سالش بیشتر نبود اما جبر زمان حسابی تکیده و شکستش کرده بود ولی هنوزم خوشگل بود. حتی از منی که تو اوج جوونیم بودم دلبرتر بود. یه جا من به لوازم آرایش نگاه کردم. بوی خوبی میدادن. سعی کردم یادم بیاد الهه اینجور وقتا چیکار میکرد. پد پنکیک رو چند باری تو پودرش زدم و محکم به صورتم کشیدم. زیادی سفید شد. عین گچ دیوار پشت سرم. با پشت مغنم بیشترش رو پاک کردم تا کمی بهتر شد. ولی همچنان پرزای روی صورتم که حالا با مالیدن پنکیک بیشتر به چشم می اومدن حسابی تو ذوق میزد. ولی دیگه این یکی رو نمیشد کاریش کرد. برداشتن موهای زائد صورتم آرایش نبود که بشه با آب و صابون پاکش کرد. اما برعکس پنکیک از مداد چشم و ریمل که استفاده کردم از صورتم خوشم اومد. چشمای همیشه خستم با مداد چشمی که توش کشیدم حسابی جون گرفته و موجه هم که حالا به لطف ریمل زدم بلند و فر شده بودن باعث شده بود روی هم رفته قشنگ بشم. تیر خلاصم و رژ لب قرمزی بود که درست هم رنگ کاپشنم بود. لحظه آخر گیره موهامو باز کردم و ریختم دورم. موهای مشکی بلند فری که از زیر شال سفید حسابی دلبری می‌کردن. ساعت 6:30 بود که از رستوران زدم بیرون و هولکی یه تاکسی دربست کردم. دلم بابت کرایه‌ای که باید برای دربست کردنش میدادم سوخت، ولی چاره‌ای نداشتم. بهتر از این بود که یکی منو با اون ریخت و قیافه ببینه. و خودم خوب میدونستم منظورم از یکی مرامه. میترسیدم مرام منو با اون لباس و آرایش ببینه و فکرای بدی راجع به هم بکنه. خانم، نشونی مال همینجاست. با صدای راننده چشم از خونه‌های عیونی گرفتم. محل بالا شهر بود و خونه‌ها قشنگ. روی کاغذ دنبال پلاک گشتم. شماره پلاک درست مال خونه‌ای بود که هیچ انتظارش رو نداشتم. درست کوچکترین خونه محله. خیال می‌کردم خونه حاجی از اون عمارت‌های اشرافی باشه. یا لااقل یه خونه بزرگ چند طبقه. ولی پلاک مال کوچکترین خونه محله بود. با شک دستم روی دکمه آیفون فشار دادم و گوش به سنگ صدای زنی وایسادم. قاعدتاً باید خواهر یا مادرش در رو باز می‌کردن. از فکر روبرو شدن با زن حاجی دلهره عجیبی به جونم افتاده بود. چی باید میگفتم؟ چرا اصلا تا اون لحظه به حرف زدن باهاشون فکر نکرده بودم؟ چرا با پسر حاجی حرفامو یکی نکرده بودم؟ بیا بالا ارغوان. صدای خودش بود. بابک. در با تیک ظریفی باز شد و دلهره من بیشتر شد.
از حیاط که بنز پسر حاجی توش پارک شده بود گذشتم و رسیدم به ایوون. کمی اون پا کردم تا خودش بیاد پیش بازم، ولی خبری ازش نبود. دستم یخ زده بود و ته دلم خالی شده بود. 3 تا پله رو بالا رفتم و پشت در چوبی ورودی وایسادم. هیچ صدایی اما نمی اومد. آب دهنم و با ترس خورد دادم و 2 تا تقه به در زدم. بیا تو، در بازه. در رو با دست هل دادم و وارد ساختمون شدم. درست روبروی در یه میز غذاخوری 4 نفره بود که روی 4 تا صندلی 4 تا پسر نشسته بودن. اما من همه اونا رو نمیشناختم. فقط بابک رو میشناختم و اون یکی که حاضر بودم بمیرم ولی اینجا نبینمش. اونقدر از دیدن مرام توی اون خونه جا خوردم که برای چند لحظه فراموشم شد اصلا چرا اونجا، و اون موقعیتی که توش گیر کردم اصلا چیزی نبود که باید می بود. بفرما مرام خان، اینم سخت‌ترین دختر شهر که گفتی عمرم واسه پولتم به هر کاری بده. از وحشت و خجالت و شرم زبونم بند اومده بود. مرامو دوست داشتم. قلبم با هر بار دیدنش تندتر میزد و اون موقعیت واسم از مرگم بدتر بود. یعنی من فکر میکردم اون موقعیت برام از مرگ بدتره و نمیدونستم از این بدترم هست که سرم بیاد. مرامم درست این من بغض کرده بود و میتونم به جرئت قسم بخورم که تر شدن چشماشو دیدم. باورم نمیشه ارغوان. باورم نمیشه این تویی که با این ریخت و قیافه این چه وایسادی. واسه چی آخه؟ واسه چی؟ بی اختیار قطرات اشکم روی گونم سرازیر شد. حق داشت راجع به هم فکر بد کنه. حق داشت اونجوری حقیرانه نگام کنه. عین دخترای هرزه که لنگ یه قرون دوزارم به نظر می رسیدم. اما یا فقط به نظر می رسیدم یا واقعا همین بود. مگه واسه 2 تومن پول این بلاها رو سر خودم نیورده بودم؟ چرا خشکت زده اونجا؟ بیا جلو، بذار مرام باورش بشه خودتی. بذار بفهمه تو هم عین بقیه دخترها تشنه پولی و اگه من بخوام همینجا لخت میشی. انگار نمیشنیدم که بابک چی میگه. فقط نگاهم خیره مونده بود به نگاه مرام. پس زبون سمتری سرخم کجا بود؟ چرا چیزی نمیگفتم؟ یکی از پسرایی که پشت میز نشسته بود و اصلا نمیشناختمش از جا بلند شده اومد سمتم. بعد چیزی هم نشده ها. بخواست طوره موهامو بگیره که خودمو عقب کشیدم و بالاخره با صدای لرزون و گرفته داد زدم. به من دست نزن. چندش آور خندید و در رو پشت سرم بست و کلیدو توی قفل چرخون. این اداها بهت نمیاد. نیومدی واسه دعا و روزه خوندن که. ما همه رفیقای بابکیم. اگه این خودش نباشیم لااقل 4 قرون ته جیبمون هست. نترس، مزد تو میدیم. و خواست شالمو از سرم بکشه که مرام فریاد زد. دستتو بکش مهران. پسری که حالا فهمیده بودم اسمش مهرانه گفت. چته تو؟ مگه نگفتی اگه اومد میذاری هر کاری دلمون خواست بکنیم؟ بفرما، اومده دیگه. مرام بهمون نزدیک شد و درست تو فاصله یه قدمی من وایساد. صورتش از شدت حرص قرمز شده بود و قفسه سینه‌اش تون بالا و پایین میشد و رگ گردنش بیرون زده بود. اینو گفتم چون مطمئن بودم نمیاد. خیره بودم به صورتش و احساس کردم یه قطره اشک از گوشه چشمش چکید. من چی کار کردم با خودم؟ این چه حماقتی بود؟ چطور خودمو تو اینطور مخمسه‌ای انداخته بودم؟ چرا حتی یه لحظه به پسر حاجی شک نکرده بودم؟ خدایا، این چه مصیبتی بود که به سرم اومده بود؟ خیره به مرام و در حال سرزنش خودم بودم که گفت اصلا تقصیر من بود که تو این شرط بندی احمقانه شما شرکت کردم. درو باز کن بذار بره. پس یعنی همه چیز نقشه بود. یعنی فقط میخواستم به مرام نشون بدن منم عین بقیه دخترها تشنه پولم. چرا باید اصلا سر من شرط بندی میکردن؟ هرچی بود من تو شرایطی نبودم که مغزم بتونه این چیزا رو حذف کنه. مهران عصبی و با حرص شالمو پس کشید. چیو درو باز کنم؟ قرار شد اگر اومد بذاری ازش استفاده کنیم. مگه ما مسخره تو این مرتی که؟ مرام این شیر زخم خورده قهرشی کرد و حمله کرد بهش. میشکنم اون دستی که خورد به موهاش. ترسیده چسبیدم به در و شروع کردم به گریه کردن. پیش چشمم افتادم به جون هم دیگه. بابک و اون یکی دوستشم دویدن تا جداشون کنن. مرام 2 تا میزد و یکی میخورد. چند دقیقه گلاویز بودن که یهو با صدای داد بابک واسه لحظه از کتک زدن هم دست کشیدن. و اونجا بود که بابک و اون یکی دوستش تونستن از هم جداشون کنن. سر و صورت مرام حسابی زخمی شده بود و پر از اون مایع قرمز بود. ولی مهران بیشتر از درد ناله میکرد. پسر یه احمق، حالا دیگه واسه خاطر یه دختر منو میزنی؟ مرام دوباره از زمین کنده شد که حمله کنه بهش. زدن که سهله. پاش بیفته جونتو میگیرم. بابک عصبی مرامو هل داد رو زمین.
بس پسر، نمیبینی داری واسه خاطر چه آدم بی‌ارزشی رفاقت چندین سالمونو خراب میکنی؟ و بعد رو کرد به مهران. یعنی تو انقدر عوضی شدی که میخوای از یه دختر کارگر کام بگیری؟ و با صورت سرخ شده اومد سمت من و قفل در رو باز کرد. یالا برو گم شو رد کارت. دیگه هم این ورا نبینمت. غرور. دیگه چیزی به اسم غرور تو وجود من نمونده بود که بخواد له بشه. اون لحظه فقط جسمم بود و قلبی مچاله شده از درد و زبونی که میخواست به حرف بیاد. ولی بند اومده بود. با چشمای خیس سر زدم به مرام و با زبونی که به زور میتونستم تو دهنم به چرخونمش گفتم به خدا من. بابک نذاشت حرفمو بزنم. موهامو گرفت و از خونش پرتم کرد بیرون. همه چیز عین یک کابوس بود. یک کابوس تلخ. از اون کابوسایی که هر چقدر تلاش میکنی و تقلا میکنی تا از خواب بیدار بشی ولی فایده ای نداره. زانوهام از شوکی که به هم وارد شده بود جون نداشت. روی ایوون نشسته بودم و هاج و واج به دور و برم نگاه میکردم. بی هوا یاد رویاهام افتادم. من میخواستم عروس این خونه و زن پسر حاجی بشم. ولی حالا شده بودم عروسک توی دستاش. چطور تونست به این راحتی با آبروی من بازی کنه؟ مگه من چی کارش کرده بودم؟ صدای جر و بحثشون هنوز می اومد و من حتی از یادآوری نگاه حسرتبار مرامم قلبم میسوخت. به زور و بعد از چند دقیقه تن بیجون و خسته و شکست خوردم و از رو زمین بلند کردم و لخ کنان را افتادم سمت در حیاط. شالم مونده بود دست اون پسره. موهام آشفته و زار درست این حالم بود. میدونستم اگه اینطوری برم بیرون به دقیقه نکشیده ماشین کلانتری جلومو میگیره. کوله پشتیمو باز کردم و مقنعه و پالتوی خودمو در آوردم و به جای اون کاپشن کوفتی پوشیدم و کاپشنو پرت کردم وسط حیاط. چون وقتی چشمم بهش میخورد یاد حماقتی میافتادم که دوچارش شده بودم. آخه من چطور اونقدر راحت خام حرفای این پسر شده بودم؟ از خونه که زدم بیرون تمام حرصمو سر در حیاط خالی کردم و با تمام توانم درو به هم کوبیدم که یهو روبروم چیزی رو دیدم که باورش برام سخت بود. حاضر بودم بمیرم اما اون صحنه رو نبینم. پس که اینطور نگو پای از ما بهتر اون وسط بوده که اینقدر واسه من نمی آوردی. شنیدید میگن سه پلش داید و زن زاید و مهمان برسد، اما از قوم برسد خالص کاشان برسد. صاحب خانه و بقال محل از دو طرف این یکی رد نشده پشت سرشان برسد. حالا حکایت من بود و زندگیم. این بد بیاری رد نشده اون یکی پشت سرش وارد می شد. توی اون حال و اوضاع فقط ابراهیمو کم داشتم. نمیدونستم بند و آب دادم. واسه همین بی خیال حال خرابم بهش توپیدم و گفتم تو اینجا چی میخوای؟ یه قدم جلو اومد و بازومو چنگ زد. من که از صبح دنبال روی خانم بودم. تو بگو اینجا چه غلطی میکردی؟ عمه میدونه هر جایی شدی. عصبی بازومو از دستش کشیدم بیرون. حرف دهن تو بفهم. ننن یا آقام که این ریختی سوال جوابم میکنی؟ از رویم شاکی تر شد و پلک چپش چند باری پرید. من هیچ کارتم. ولی صبر کن به عمه که گفتم اون وقت میفهمی. معلوم نیستون تو چه بلایی سرت آوردن که این ریختی شدی. میدونستم اون آرایش مزخرف قطعاً با اون گریه ها ریخته پای چشمم. واسه همین هرسی پای چشمم و پای کردم و گفتم تو غلط کردی. میدونی که مامانم قلبش ناراحته. به خدا اگه بری چرت و پرت بهش بگی و یه تار مو ازش کم بشه بلایی سرت میارم بی که مرغای آسمون به حالت گریه کنه. سینه سپر کرد و گفت هان چیه؟ میخوای لالمونی بگیرم تا تو هر گندی میخوای با آبروی من بزنی؟ یعنی اینقدر بی غیرت شدم؟ آخ که اگر مامان میفهمید چه غلطی کردم نابود میشد. اصلا مگه این دیوونه میذاش من راستشو به کسی بگم؟ میرفت یه کلاغشو 40 تا میکرد و میذاش کف دست مامان خواندایی. واسه همین کمی کوتاه اومدم و گفتم ابی خواهش میکنم. من اومدم از پسر حاجی پولی رو که قول داده بود بگیرم. به خدا کار بدی نکردم. به جون مامانم قسم میخورم. جون مامان قسم راستم بود. اینو دیگه همه میدونستن. حتی ابراهیم که اون لحظه جلوی چشمشو گرفته بود. پس اون تو با این ریخ چه غلطی میکردی؟ ارغوان نگو هیچی که همینجا چالت میکنم. از ابراهیم و کری خوندناش نمیترسیدم. ترسم از آشوبی بود که میتونست به دل مادرم بندازه. واسه همین ترجیح دادم رگ خوابشو تو دستم بگیرم. بازوشو چنگ زدم و سعی کردم دنبال خودم بکشونمش. بیا بریم از این خراب شده تا بهت بگم. و همونجور که با خودم میبردمش ماجرای پسر حاجی و این بازی مسخره‌شو، البته با فاکتور گرفتن اون قسمت سوار شدن ماشینشو، خرید رفتن و حسی که به مرام داشتم و واسش تعریف کردم. حالا دیگه از اون خونه دور شده و رسیده بودیم سر خیابون.
که چشماشو تنگ کرد تا به خیال خودش مچمو بگیره. این همه پول واسه چی میخوای تو؟ منو من کردم و گفتم واسه پول پیش خونه. چاره جز گفتن حقیقت نداشتم، چون توی بد مخمسه گیر کرده بودم. بدتر عصبی شد و گفت چی میگه واسه خودت ارغوان؟ پول پیش کدوم خونه؟ خرگیر آوردی؟ نفس عمیقی کشیدم تا نفهمه چقدر هول کردم. با مامان تصمیم گرفتیم از خونه شما بریم. خیلی وقت این تصمیم رو گرفتیم و پولش هم جمع کردیم. فقط 2 تومن کم داشتیم. یهو صورتش رنگ عوض کرد و عین بادمجون کبود شد. دروغ نگم ترسیدم. نه از ابراهیم و داد و حواری که میخواست سرم بیاره. نه اصلا. فقط ترسم از این بود که نتونم آرومش کنم و کاری بکنه که نباید. چند لحظه همونجوری نگام کرد و بعد انگار یه سطل آب یخ خالی کرد روی سرش که یهو خشمش فروکش کرد و خندید. ارغوان، به عمه بگو اون پولو بذاره واسه جهازت که عقدت میکنم و از کف این خیابونا جمعت میکنم. آخ که نگم از حال روز اون لحظاتم. دلم میخواست همونجا یه بلایی سر خودم و خودش بیارم. از دست خودم هم عصبانی بودم، ولی از اون پسرای بیشرفی که منو تو این مخمسه انداخته بود بیشتر حرص داشتم. سعی کردم اما به روی خودم نیارم و لبخند مکش مرگمایی بزنم. واسه همین گفتم باشه، هرچی تو بگی ابی. انگار حرفم زیاد از حد غیر قابل باور بود که بی هوا مچ دستمو گرفت و فشار داد. وای به حالت ارغوان، وای به حالت اگه کلکی تو کارت باشه. به خدا اون وقتی که همه چیو به عمه میگم. فهمیدی؟ الانم میریم خونه و خودت میری بهش میگی خاطرمو میخوای. سر تکون دادم. باشه، دستم شکست، ولش کن. مردد بود، ولی ناچار دستمو ول کرد و دستشو واسه اولین تاکسی تکون داد و با صدای خشدار داد زد در بست. دیگه هم پا تو خراب شده ی اون مثلا حاجی نمیذاری. تاکسی همون لحظه جلو پامون ترمز زد و فرصت نشد بگم من خودم بیش از این تصمیم گرفته بودم که دیگه سر اون کار نرم. تو ماشین که نشستم تا خود خونه فقط به مامان فکر کردم. به اینکه چجوری باید بهش میگفتم پول حاجی دود شد رفت هوا. چجوری بهش میفهموندم دلم با آدمیه که یه گفتم نمیخوامش. لعنت بهت بابک، لعنت بهت که این بلا رو سرم آوردی. مامان از خود منم بیشتر مخالف وسطم با ابراهیم بود. حتی واسه چند لحظه فکر کردم که بهتره همه چیزو خودم رو کپوس کنده بهش بگم، ولی ترسیدم. اما ای کاش همون شب خودم همه چیزو بهش گفته بودم. شاید اون وقت تقدیر نحسم جور دیگه ای رقم میخورد. توی راه ابراهیم یه بند حرف زد. حرف که نه، بیشتر تهدید بود تا حرف. 1000 جور رجست خوند تا مبادا کلکی سوار کنم. جلوی در خونه که رسیدیم ابراهیم دوباره دستمو گرفت و با هم اتمام حجت کرد که مبادا زیر حرفام بزنم. کلافه نگاش کردم. هیچ حسی بهش نداشتم. حتی میشه گفت توی اون لحظه ازش متنفرم بودم که اونقدر تحت فشارم گذاشته بود. فهمیدی چی میگم ارغوان؟ به عمه میگی با هم بودیم و این آتش‌قالا رو هم به خاطر من به سر و صورتت مالیدی. یعنی مادرم باورش میشد. حاضر بودم قسم بخورم که عمرم باورش نمیشه. آخه با چه رویی بهش میگفتم اون پسری که یه گفتم نمیخوام حالا باب دلم شده. اون قدری که به خاطرش این سر و ریخت رو پیدا کردم. اصلا با دلم چجوری کنار می اومدم. وجدانم اما نهیب میزد که گوره بابای دل ارغوان، به مادرت فکر کن. به این که اگه بفهمه چه گندی زدی چی به سرش میاد. وقتی پا گذاشتم تو اتاقمون قبل از اینکه چیزی بگم مامان آروم آروم نگاهش رو از لحاف زیر دستش گرفت و از پاهام تا فرق سرمو برانداز کرد و عین برق گرفته ها داد زد این دیگه چه کوفتیه؟ ترسیدم. مات و مبهوت رد نگاهش رو گرفتم تا رسیدم به پاهام. هیچ یادم نبود شلوار مزخرفی که اون بیشرف خریده هنوز پامه. آب دهنمو قورت دادم و اولین دروغ زندگیمو به مامان تحویل دادم. اینو ابراهیم خریده. راستش میخواستم بهت بگم. چشماش از حدقه زده بود بیرون. از تعجب بود یا خشم نمیدونم. فقط اینو میدونم که با همون حال و روز و با وحشت گفت به چه مناسبت؟ ترسیده کنارش زانو زدم. مامان، حاجی در مقابل پولی که ازم میخواست نیت بد داشت. منم زدم تو دهنش و از رستوران اومدم بیرون. مامان، هرچی فکر میکنم بهتر از ابراهیم واسه من کسی پیدا نمیشه. بذار همینجا بمونیم. دومین دروغم اونقدر گنده بود که حتی تو گلوی خودمم گیر کرد و به سرفه افتادم. مامان با 2 دست 2 ضربه محکم پشت کتفم زد. چی میگی ارغوان؟ ابراهیم چیه؟ تو این چند ساعت چی به سرت اومده؟ چه اتفاقی افتاده؟
جیگرم واسه چشمای معصوم و خستش میسوخت، ولی چاره‌ای نداشتم. واسه همین گفتم مامان، من دیگه نه کاری دارم نه پولی. به جهنم که دلم با ابراهیم نیست. لااقل یه سقف که بالا سرمون هست. با چنان سوزی این حرفو زدم که بغضم شکست و هرچی اشک نریخته از چند ساعت پیش داشتم و روی زانوی مامان ریختم. مامان هرسی سرمو پس زد. نکنه این پسره بلا ملایی سرت آورده ارغوان. هان، نکنه مجبورت کرده که زنش بشی. صورتش از حرص و جوش سرخ شده بود، جوری که ترسیدم فشارش بالا بره و دوباره کار دستمون بده. مامان، تو رو خدا آروم باش. من خودم میخوام زنش بشم. لحاف کنار دستشو پرت کرد اونور و نیشگون محکمی از بازوم گرفت. تو غلط کردی. فکر کرده من خرم. این شلوار کوفتی، این آرایش ریخته پای چشمت. ارغوان، اینا همه میگه خودتو لا دادی. به خدا که مادرشو بعضاش میشونم. چند لحظه ای طول کشید تا بفهمم منظورش چیه و چی کار میخواد بکنه. وحشت زده راهشو سد کردم و نذاشتم از اتاق بره بیرون. مامان، چی میگی؟ به خدا اونجوری که تو فکر میکنی نیست. به جون خودت قسم، ابراهیم کاری نکرده. قسم جون خودشو که شنید یهو خشکش زد. میدونست عزیزتر از خودش هیچی تو زندگیم نیست. بغض کرده نگام کرد. چی سرت اومده ارغوان؟ میدونی که حاضرم بمیرم ولی تو زن این پسر نشی. نالیدم. مامان، ابراهیم برادرزادته. از پوست و گوشت و استخون خودته. چرا اینقدر مخالفت میکنی؟ عین دیوونه ها بی هوا موهای بور و فرش رو که با یک کلیپس جمع شده بود بالا با 2 دستش چنگ زد. میگی چت شده یا خودم بفهمم؟ ارغوان، نزار بزنم به سیم آخر که واسه هممون بد میشه. مجبورت کرده. آره، ملا سرت آورده. به خدا اگه بفهمم. داشت دوباره هجومی آورد سمت در که دستشو گرفتم و نالیدم. مگه نمیترسی ملا سرم آورده باشه؟ بیا دست منو بگیر، ببر به هر دکتری میخوای نشون بده. به خدا من هنوز دخترمو دست نخورده. با نگاهی نگران به هم چشم دوخت و من دیدم که قفسه سینش بالا و پایین شد، انگار که نفس راحتی کشیده باشه. نمیدونم این حرفام خیالشو راحت کرد یا شایدم از حرص و عصبانیتم ترسید که کمی آروم گرفت و گفت پس چت شده؟ چرا اینطوری شدی؟ همونجور وایساده بودم و نگاش میکردم. ای کاش همونجا دلو به دریا زده بودم و همه چیزو میگفتم. مگه چقدر قرار بود بعد بیارم؟ هیچی مامان، من تموم این سالها دلم با ابراهیم بوده، اما به خاطر تو هیچی نمیگفتم. این حرفا رو میزدم، اما خودمم خوب میدونستم چشمام زار میزنن که دارم دروغ میگم. مامان بهتر از هر کسی منو میشناخت. واسه همین دوباره رو ترش کرد. گفتم اگه راستشو نگی مادرشو بعضاش میشونم. اینو گفت و از اتاق زد بیرون. دست باچه شلوارمو از پام در آوردم و یه شلوار دیگه پوشیدم و دویدم دنبالش. ولی دیر رسیده بودم. مامان یه سنگ بزرگ از تو باغچه برداشته بود و شیشه ی اتاق خوانده اینا رو آورده بود پایین و فریاد میزد. ابوذر، یا خود جلوی این پسر زبون نفهمه تو میگیری یا میدونی که کاری رو میکنم که نباید. تا اون روز ندیده بودم مامان اینجوری با خوانده‌ای حرف بزنه. اصلا تو تمام این 18 سال عمری که از خدا گرفته بودم یه بارم اونقدر عصبانی ندیده بودمش. قبل از اینکه سر و کله دایی پیدا بشه زنش از پنجره سرک کشید. چته نسرین؟ چرا وحشی شدی؟ این چه کاریه؟ انگار اون روز خدا عهد بسته بود تمام ندیده های عمرمو یه جا نشونم بده. من تا اون لحظه یه بارم ندیده بودم که زندایی محبت تند و بد با مامانم حرف بزنه. تنم از ترس به لرزه افتاده بود. میترسیدم ابراهیم دهن باز کنه و گند بزنه به همه چی. واسه همین سعی کردم دست مامانو بگیرم و آرومش کنم. ولی مگه آروم میشد؟ انگار اون جلو چشماشو گرفته بود. وحشی شدم. کجاشو دیدی محبت خانم؟ به خدا اگه پسر دست از سر دخترم بر نداره این خونه رو سر تک تکتون خراب میکنم. تا زندایی خواست لب باز کنه دایی دستشو گرفت و کشوندش تو خونه. به مامان التماس میکردم که کوتاه بیاد، ولی مگه میشد؟ چند لحظه بعد دایی از خونه اومد بیرون. چته نسرین؟ چرا همچین میکنی زن؟ من که خودمم مخالف این وسطم. دیگه جارو جنجال به پا کردن چیه؟ مامان با مش زد به سینش. جلوشو بگیر ابوذر، نزار قسممو بشکنم. نمیدونم چی شد که با تهدید مامان رنگ از رخساره خواندایی پرید. توی اون گیر و دار ذهن من فقط اما دنبال این بود که بدونم مامان چه قسمی خورده و چی بینشونه که دایی اونقدر ازش ترسید. جوری که ترسو به وضوح تو چشماش میدیدم و رنگ به رو نداشت. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.